تو دل بیابون بر روی شنهای روان بلندترین سازه دنیا ایستاده. برج خلیفه، شاهکار معماری و مهندسی. اما چطور این آسمان خراش در برابر طوفان‌های قوی مقاومت میکنه؟ چطور شنهای سست دبی میتونن وزن این غول رو تحمل کنن؟ و راز این برج در برابر صاعقه‌های مرگبار چیه؟ این ویدیو داستان بلندترین برج دنیا از نگاه علم و مهندسیه. سال 2004 کار ساخت برج خلیفه با معماری آدریان اسمیت و مهندسی سازه بیل بیکر شروع شد و با هزینه 1.5 میلیارد دلار تو سال 2009 به اتمام رسید. این غول اماراتی 829 متر و 80 سانت ارتفاع و 163 طبقه داره. ساخت بلندترین برج دنیا پر از چالش‌های پیچیده مهندسیه، ولی شاید بشه گفت مهمترین چالش آدریان اسمیت و همکاراش ارتفاع زیاد این برج بود. اونا برای اینکه این آسمان خراش فرو نریزه چند تا کار کردن. ستون فقرات برج یه هسته 6 ضلعیه که از بتون مسلح ساخته شده. این هسته وزن زیاد برج و همچنین نیروهای جانبی که بهش وارد میشه رو تحمل میکنه. تو این هسته 31400 تن میلگرد فولادی استفاده شده. شکل 6 ضلعی اونم باعث پخش نیروها میشه و نمیذاره که به یه نقطه خاص فشار بیاد. ولی این هسته که به شکل یه میله بالا رفته قاعدتاً تعادل نداره. به همین دلیل اطراف اون 3 تا دیواره قرار داره که این هسته رو نگه میدارن. به این طراحی وای شکل میگن که نیروهای جانبی رو خنثی میکنه. اما مشکل اصلی تو این ارتفاع زیاد بادها و طوفان‌های قویه. همونطور که میدونید هرچی ارتفاع بیشتر میشه اثر باد روی سازه هم بیشتر میشه. بادها سازه های خیلی کوتاه‌تر رو خراب میکنن. پس این یه چالش خیلی بزرگه. ولی طراحای برج خلیفه اینجا یه شاهکار انجام دادن. برای اینکه این موضوع رو خوب درک کنیم اول باید یه پدیده رو توضیح بدیم که بادها چطور باعث خرابی سازه ها میشن. یه میله یا هر سازه‌ای رو تصور کنید که باد بهش میوزه. وقتی باد به میله میخوره 2 شاخه میشه و این 2 شاخه دور میله میپیچن و اون طرف میله دوباره به هم میرسن. حالا اگه سرعت باد رو یکم زیاد کنیم این 2 شاخه باد دیگه دور میله نمیچرخن، بلکه از یه جایی از روی سطح سازه بلند میشن و توی فاصله از پشت سازه به هم میرسن. همونطور که میبینید تو این نقطه یه فضای خالی و کمفشار به وجود میاد. با به وجود اومدن فضای کمفشار یه بخش از جریان باد داخل این فضای کمفشار برمیگرده و باعث به وجود اومدن یه گردباد میشه. این گردباد یه نیرو به سمت مخالف سازه وارد میکنه. مثلا اگه گردباد سمت چپ سازه به وجود بیاد سازه رو به سمت راست هل میده. ولی این گردباد تو همون نقطه باقی نمیمونه و به سمت جلو حرکت میکنه. چون گردباد سمت چپ به وجود اومده الان فضای کمفشار سمت راست سازه است. این باعث میشه که گردباد بعدی سمت راست شکل بگیره و سازه رو به سمت چپ هل بده. این الگو دائما تکرار میشه. به این پدیده ورتکس شیدینگ میگن. ورتکس شیدینگ باعث میشه زمانی که مثلا باد از سمت شمال به جنوب میاد سازه یا حتی یه میله کوچیک نوسانهای شدیدی به سمت شرق و غرب بکنه که در نهایت باعث فروپاشی اون سازه میشه. برای مقابله با این پدیده تو برجای بزرگ از تیون مس دمپر یا به طور خلاصه TMD استفاده میکنن. TMD شامل یه وزنه سنگینه که تو ساختمون قرار داره. این وزنه به بدنه ساختمون متصله و همزمان قابلیت حرکت هم داره. وقتی برج بر اثر باد یا زلزله شروع به نوسان میکنه این وزنه سنگین با حرکت مستقل خودش این ارتعاشا رو جذب میکنه و مانع تکون خوردن برج میشه. یه نمونه عالی از TMD تو برج تایپه 101 تو تایوانه که 660 تن وزن داره. اما شاهکار مهندسی برج خلیفه اینجاست که این برج اصلاً TMD نداره.
پس چطور در برابر بادها و طوفان‌ها مقاومت میکنه؟ مهندسای برج خلیفه اومدن به جای استفاده از یک قطعه مکانیکی این مقاومت رو تو طراحی برج جا دادن. علاوه بر هسته قوی و دیوارهای نگهدارنده که اول ویدیو گفتیم، اگه به برج دقت کنید متوجه میشید که برج به صورت پلکانی ساخته شده. ولی قاعدتاً از نظر زیبایی بهتر بود که این طبقات و پلکانها متقارن باشن. ولی همونطور که میبینید اونا روبروی هم و متقارن نیستن. دلیل این طراحی نامتقارن اینه که تو مقیاس کلی ساختمان حالت مارپیچ به خودش بگیره. همه ما عکسایی از ساختمان‌های قدیمی به شکل مارپیچ دیدیم. این طراحی مارپیچ باعث میشه که وقتی باد به برج برخورد میکنه مثل یه سرسره مارپیچ دور سازه میپیچه و دیگه گردبادی به وجود نمیاد. در واقع الگوی باد شکسته میشه و این شاهکار مهندسی برج خلیفه است. با این ایده این برج در برابر طوفانایی با سرعت 240 کیلومتر بر ساعت هم مقاومه. از طرفی هرچه به سمت بالا میریم برج باریکتر میشه و هرچه یه سازه باریکتر باشه احتمال ایجاد گردبادا اطراف اونم کمتره. برج خلیفه با بیش از 40 آزمایش تونل باد یکی از آزمایش شده ترین سازه هاست. چالش مهم بعدی خاک سست و ضعیف دبی بود. وزن این برج 830 متری حدود 500,000 تن تخمین زده میشه و قطعاً زمین سست امارات نمیتونه این وزن رو تحمل کنه و خیلی راحت این برج نشست میکنه و یا کج میشه و میریزه. برای این مشکل اول 194 تا شمع بتونی مسلح رو تا عمق 50 متری تو زمین فرو بردن. شمع‌ها میله‌های بتونی هستن که با میلگردای فولادی تقویت شدن. اونا بار و وزن زیاد برج رو به لایه‌های محکمتر پایینی زمین دبی منتقل میکنن. در واقع اونا نقش ریشه سازه رو دارن. رو سر شمع‌ها یه لایه ضخیم بتون و فولاد با مقاومت بالا قرار داره که وزن ساختمون رو پخش میکنه و نمیذاره که این وزن زیاد نقطه‌ای اثر کنه. این سیستم فونداسیون شامل 45,000 متر مکعب بتونه. علاوه بر اینا با روش‌های تراکم خاک مثل کوبیدن خاک و یا تزریق دوغاب که یه ماده مثل سیمانه مقاومت همون خاک سست رو هم افزایش دادن. خب از پایین برج بریم به بالاترین نقطه برج. بلندترین برج دنیا بودن یعنی برخورد صاعقه‌های بیشمار و این خیلی خطرناکه. برای این مورد بالاترین نقطه برج میله صاعقه‌گیر قرار داره که موقع رعد و برق صاعقه‌ها رو به خودش جذب میکنه تا به بقیه نقاط برج برخورد نکنن. بعد از برخورد صاعقه انرژی الکتریکی از طریق شبکه‌ای از کابل‌های ضخیم رسانا که معمولاً مسی هستن به سمت زمین هدایت میشه. این جریان الکتریکی از طریق فونداسیون شمع‌ها به شبکه‌ای از صفحات رسانا در زیر زمین میره و در نهایت این انرژی به طور عمیق تو زمین پخش میشه. شاید تو نگاه به برج خلیفه متوجه تفاوت رنگ بعضی از طبقات نسبت به بقیه شده باشید که مثل یک کمربند سیاه دور برج پیچیدن. اینا بهشون طبقات مکانیکی میگن و تو اونا سیستما و تجهیزات پشتیبانی برج مثل سیستمای الکتریکی، سیستمای تهویه، آتش نشانی و مهمتر از همه سیستمای تأمین آب برج قرار داره. به دلیل ارتفاع زیاد برج تو این طبقات پمپ‌ها و سیستمای قرار داره تا فشار آب توی تمام برج رو تأمین کنن. این سیستم روزانه 946,000 لیتر آب رو از طریق 100 کیلومتر لوله توی سراسر برج تأمین میکنه.